ماهینور سال 2002 چند ماه بعد از حمله های 11 سپتامبر اولین گمانبران به تروریسم را از افغانستان و دیگر گوشه های جهان به گوانتانامو آوردند. ضرور بود این افراد در جای مخفی نگه داشته و پرسیده شوند و در زمان مناسب برای عمل های تروریستی جزا بگیرند. زندان در جزیره گوانتانامای کوبا جایگیر است و به همین سبب به گفته پژوهشگر کریس گاریتی به مفتشان امکان داده است در استفاده از اصول های بازپرسی آزادتر باشند. زندانیان آنجا تحت حمایت قانون های امریکا نیستند. با وجود قانون های زیادی بین المللی درباره مقام اسیران جنگ، امریکا بازداشت شدگان را جنگجویان دشمن می نامد. رئیس جمهوری سابق باراک اوباما که به جای جورج بوش آمد وعده داد بازداشتگاه جنجالی را میبندد، اما در 8 سال رهبریش نتوانست. اکنون جو بایدن به بررسی این مسئله پرداخته است و عزم دارد تا پایان حکومت داریش آن را بندد. حقوقدانان میگویند بایدن عین مانعهایی را پیش رو دارد که اوباما داشت. حالا برای بستن گوانتانامو چند مانع وجود دارد، از جمله برای محاکمه به امریکا آوردن زندانیان. مسئله دیگر به کشورهای دیگر بردن آنها است. باید این مانع ها برداشته شوند. مخالفت جمهوری خواهان در کنگرس مانع دیگری اصلی است، میگوید دیپلمات سابق امریکایی میتیو ها. با قول او تنقید از شیوه خروج بی‌بندوبار از افغانستان بایدن را مجبور میکند خود را در برابر تروریسم ضعیف نشان ندهد، به خصوص بعد از آنکه چندی از بندیان سابق گوانتانامو اعضای حکومت طالبان شدند. به اندیشه من تنقید زیادی بایدن برای سقوط فلاکتبار حکومت افغانستان، صحنه های فرودگاه کابل و تمام اینها سبب می شوند که جو بایدن در هر گونه تصمیم گیری های آیندهش درباره این جنگ ها بیشتر سختگیر و محافظه کار باشد، از جمله در مسئله گوانتانامو. یکی از مردانی که مردمی زیادی در عکس و ویدیوهای کاخ رئیس جمهور در کابل دیدند در گوانتانامو زندانی بود. در گوانتانامو حالا فقط 39 نفر باقی ماندند و چندی از آنها را پس از 20 سال حمله های 11 سپتامبر به امریکا حالا محاکمه می کنند.